زندگی سفری است که در آن باید به ندای خدا گوش کنیم، از تاریکی عبور کنیم و جهانی بهتر بسازیم. اما این سفر پر از چالش‌هایی است که در آن از مسیر منحرف می‌شویم، در شک و تردید غرق می‌شویم و حتی از مسئولیت‌هایمان فرار می‌کنیم. امروز وارد دنیای جدیدترین کتاب دکتر جردن پیترسون، روانشناس و نویسنده برجسته می‌شویم. ما که با خدا کشتی می‌گیریم. این کتاب با تحلیل داستان‌های اسطوره‌ای از کتاب مقدس مثل خلقت آدم و حوا، قربانی کردن قابیل و هابیل، طوفان نوح و برج بابل به ما نشان می‌دهد که چگونه این روایت‌های کهن می‌توانند به ما در زندگی مدرن کمک کنند. دکتر پیترسون از این داستان‌ها به عنوان نقشه‌ای استفاده می‌کند تا توضیح دهد چگونه می‌توانیم در برابر آشوب مقاومت کنیم، معنای عمیق‌تری برای زندگی پیدا کنیم و از شکست‌هایمان به عنوان فرصتی برای بازسازی استفاده کنیم. در آغاز کتاب با تصویری نمادین روبرو می‌شویم. الیاس پیامبر عهد قدیم در شرایطی دشوار از مأموریت الهیش فرار کرده و در غاری پناه می‌برد. او که از دشمنانش می‌گریزد و احساس تنهایی دارد، از خداوند می‌خواهد که جانش را بگیرد. در این لحظات سخت خداوند نه با طوفان و آتش، بلکه با صدای آرام و ملایمی با او سخن می‌گوید. این صدا نمادی است از وجدان انسانی و ندای درونی که به ما کمک می‌کند تا مسیر درستی را انتخاب کنیم. نویسنده از این روایت به عنوان نقطه آغاز بحث خود استفاده می‌کند تا اهمیت صدای آرام را به تصویر بکشد. این صدا که به ظاهر ساده است، در واقع راهنمایی درونی است که می‌تواند زندگی ما را تغییر دهد اگر به آن گوش دهیم. انسان‌ها از آغاز تاریخ با داستان‌ها زندگی کردند، نه فقط برای سرگرمی، بلکه برای هدایت و یافتن معنا در زندگی. داستان‌های کتاب مقدس نیز از این منظر اهمیت خاصی دارند. این داستان‌ها به سوالات بنیادین بشر پاسخ می‌دهند. چرا زندگی دشوار است؟ چگونه می‌توان از گناه عبور کرد؟ و چگونه می‌توان معنای عمیقی در زندگی پیدا کرد؟ نویسنده در ادامه به تقابل میان نظم و آشوب اشاره می‌کند. نظم نماد امنیت، پیشبینی پذیری و ساختار است، در حالی که آشوب نمایانگر ناشناخته‌ها و تغییرات غیرمنتظره است که ما را از منطقه امن خود خارج می‌کند. این دو قطب همواره در زندگی انسان در نوسانند و داستان‌های کتاب مقدس به ما می‌آموزند که چگونه در مواجهه با آشوب نظم و معنا ایجاد کنیم. همچنین مفهوم انسان به عنوان تصویر خدا در مقدمه مطرح می شود. انسان‌ها توانایی خلق و ساختن چیزی از هیچ دارند، اما این توانایی همراه با مسئولیت است. انسان‌ها وظیفه دارند تا از دل آشوب نظم و زیبایی بیافرینند. این مسئولیت محور اصلی داستان‌های کتاب مقدس است و زندگی را به یک مأموریت خلاقانه و اخلاقی تبدیل می‌کند. نویسنده در پایان مقدمه خواننده را به یک سفر ذهنی دعوت می‌کند. او از ما می‌خواهد که داستان‌های قدیمی را نه تنها به عنوان افسانه‌های کهن، بلکه به عنوان راهنمایی برای زندگی امروزیمان در نظر بگیریم. این کتاب فراخوانی است برای تأمل در داستان‌ها تا از طریق آنها به درک بهتری از خود و زندگیمان برسیم. داستان خلقت در همان اولین جمله کتاب مقدس آغاز می شود. در آغاز خدا آسمان و زمین را آفرید. جمله‌ای ساده اما سرشار از عمق و پیچیدگی که در آن خدا نه به عنوان موجودی دور و دست نیافتنی، بلکه به عنوان روحی خلاق که توانایی تبدیل آشوب به نظم را دارد معرفی می شود. در آغاز داستان زمین بدون صورت و خالی است و تاریکی بر عمق آبها حکم فرماست. این تصویر نمادی از آشوب مطلق است، جایی که هیچ نظمی وجود ندارد، اما خدا به این آشوب نزدیک می شود و حرکت می کند. این حرکت نماد خلاقیت است، همان نیرویی که ما را وادار می کند چیزی از هیچ بسازیم. خدا با کلامش آغاز به خلق می کند. بگذار نور باشد. این نور اولین جدا کننده تاریکی از روشنایی است و در ادامه خدا زمین و آسمان را از هم تفکیک می کند و خشکی را از دریا جدا می سازد. در هر مرحله از آفرینش خدا بررسی می کند و می گوید این خوب است. این روند نشان می دهد که خدا نه تنها خلاق است بلکه با هدف و نظم کار می کند. پس از مراحل مختلف خلقت نوبت به انسان می رسد. خدا می گوید بیایید انسان را به تصویر خودمان بسازیم.
این جمله انسان را از دیگر موجودات متمایز می کند. انسان تنها موجودی است که به تصویر خدا خلق شده است. این شباهت به خدا مسئولیتی بزرگ به همراه دارد. خدا به انسان قدرت و وظیفه می دهد تا زمین را تسخیر کند و بر آن حکم براند. اما این حکمرانی به معنای تسلط و بهره برداری نیست. بلکه انسان باید به جهان نظم دهد و آن را بهبود بخشد و از آن مراقبت کند. این مسئولیت اساسی ترین وظیفه ماست. واقعیت همیشه به طور مستقیم قابل درک نیست. ما برای فهم آن نیاز داریم که آن را از طریق داستان‌ها و چارچوب‌هایی که خودمان می‌سازیم درک کنیم. داستان خلقت فراتر از یک افسانه مذهبی است. این یک راهنماست برای اینکه بفهمیم چگونه با زندگی روبرو شویم. دنیا پر از آشوب است، اما وظیفه ما این است که این آشوب را به نظم تبدیل کنیم. داستان خلقت حوا پس از خلقت آدم آمده است. خدا می‌بیند که آدم تنهاست و این تنهایی برای او خوب نیست. بنابراین از دنده آدم حوا را خلق می‌کند. این بخش از داستان نمادی است از نیاز انسان به ارتباط و همکاری. انسان‌ها موجوداتی اجتماعی هستند که بدون همکاری نمی‌توانند زندگی کنند یا دنیای بهتری بسازند. آدم و حوا دو نیمه یک کل هستند که با هم کامل می‌شوند. در نهایت خدا به همه مخلوقات نگاه می کند و می گوید خیلی خوب است. این عبارت نشان دهنده رضایت خدا از خلقتش است، اما آنچه که برجسته می شود خلقت انسان است. انسانها به تصویر خدا خلق شدند، یعنی توانایی خلاقیت و نظم بخشی دارند. این توانایی فقط یک امتیاز نیست، بلکه مسئولیتی است سنگین. انسانها باید مثل خدا عمل کنند و از دل آشوب نظم و زیبایی خلق کنند. این فصل به ما می‌آموزد که داستان خلقت تنها یک افسانه نیست، بلکه یک نقشه راه است. هر روز با آشوب زندگی روبرو می‌شویم، اما وظیفه داریم این آشوب را به نظم تبدیل کنیم. ما شبیه خدا هستیم، اما این شباهت مسئولیت سنگینی به همراه دارد. باید خلاق و مسئولیت پذیر باشیم و دنیای اطراف خود را بهتر کنیم. این همان چیزی است که به زندگی معنا می‌دهد و ما را از دیگر مخلوقات متمایز می‌کند. این فصل به داستان پرماجرای آدم و حوا در باغ عدن می‌پردازد. داستانی که هم عمیقاً نمادین است و هم سرشار از درس‌هایی درباره غرور، وسوسه و مسئولیت. نویسنده این داستان را نه تنها به عنوان یک روایت ساده، بلکه به عنوان شرح اولین مواجهه انسان با آزادی، انتخاب و پیامدهای آن بررسی می‌کند. آدم و حوا در باغ عدن زندگی می‌کردند، جایی که پر از نعمت و زیبایی بود. این باغ نماد بهشتی است که خدا برای انسان‌ها فراهم کرده بود. در این مکان آنها آزادی کامل داشتند و می‌توانستند از تمام درختان بخورند، به جز یک درخت، درخت معرفت. این ممنوعیت نشانه‌ای از وجود مرزها و محدودیت‌ها در زندگی است. حتی در بهشت هم آزادی مطلق وجود ندارد. آزادی واقعی انتخاب در چارچوب قوانینی است که خدا تعیین کرده است. داستان وقتی پیچیده می شود که شیطان در قالب مار وارد ماجرا می شود. او به حوا می گوید اگر از میوه این درخت بخوری مثل خدا خواهی شد و نیک و بد را می فهمی. این وسوسه نمادی از غرور انسانی است، تمایل به اینکه جای خدا باشیم و قوانین را زیر پا بگذاریم. آدم و حوا وسوسه می‌شوند و میوه ممنوعه را می‌خورند. این عمل نقطه آغازین سرپیچی از نظم اخلاقی است که خداوند برایشان تعیین کرده بود. نویسنده به نکته‌ای مهم اشاره می‌کند. وقتی خدا حوا را از دنده آدم خلق می‌کند، نشان می‌دهد که انسان به تنهایی ناقص است. آدم بدون حوا کامل نیست و حوا نیز بدون آدم. این دو باید با هم کار کنند و مکمل یکدیگر باشند. این نقص نشان می‌دهد که انسان‌ها ذاتاً محدود و وابسته‌اند و وسوسه خوردن میوه ممنوعه تلاشی برای فرار از این محدودیت و رسیدن به قدرت مطلق است. با خوردن میوه ممنوعه، آدم و حوا به خودآگاهی میرسند. آنها متوجه میشوند که برهنه‌اند و از خدا پنهان میشوند. نویسنده تأکید میکند که خودآگاهی یکی از بزرگترین ویژگی‌های انسان است، اما با احساس گناه و شرم همراه است. گناه نخستین نماد سرپیچی از قوانین خداست و باعث میشود انسانها از حالت ایدئال خود فاصله بگیرند. مار در این داستان نماد وسوسه و فریب است، اما نویسنده توضیح می‌دهد که مار تنها یک موجود خیالی نیست.
او نماینده نیروی درونی است که انسان را به سوی کارهای نادرست می‌کشاند. مار به ما نشان می‌دهد که وسوسه همیشه در کمین است و حتی در بهترین شرایط انسان‌ها مستعد خطا هستند. وقتی آدم و حوا از میوه ممنوعه می‌خورند، اولین نتیجه گناهشان این است که متوجه برهنگی خود می‌شوند. این برهنگی نمادی از ضعف و آسیب‌پذیری انسان است. نویسنده می‌گوید که گناه باعث می‌شود انسان‌ها به نقص‌های خود آگاه شوند. این آگاهی از یک سو مسئولیت پذیری را به همراه دارد، اما از سوی دیگر باعث شرم و اضطراب هم می‌شود. در پایان داستان، خدا آدم و حوا را از بهشت بیرون می‌کند و در ورودی باغ یک شمشیر آتشین قرار می‌دهد تا کسی نتواند به درخت حیات نزدیک شود. این تبعید از بهشت نمادی از پیامدهای گناه است. نویسنده توضیح می‌دهد که زندگی انسان‌ها پس از این واقعه پر از رنج و تلاش می‌شود. اما این رنج‌ها فرصت‌هایی برای رشد و بلوغ را نیز به همراه دارد. فصل دوم داستانی درباره انتخاب و مسئولیت است. آدم و حوا آزادی داشتند، اما آزادی آنها بدون محدودیت نبود. وقتی این محدودیت‌ها را شکستند، پیامدهای آن را نیز پذیرفتند. این داستان به ما نشان می‌دهد که زندگی انسانی همیشه با وسوسه، گناه و پیامدهایش گره خورده است، اما در عین حال این فرصت را نیز داریم که از اشتباهات خود درس بگیریم و دنیا را به مکانی بهتر تبدیل کنیم. خودآگاهی و مسئولیت دو جنبه اصلی زندگی انسان‌ها هستند. اگرچه اینها ممکن است رنج و شرم به همراه داشته باشند، اما بدون آنها رشد و پیشرفت ممکن نخواهد بود. داستان آدم و حوا ما را به تفکر وادار می‌کند که چگونه می‌توانیم از اشتباهات خود عبور کرده و به نسخه بهتری از خودمان برسیم. این فصل به یکی از تراژیک‌ترین داستان‌های کتاب مقدس، داستان دو برادر قابیل و هابیل پرداخته است. داستانی که نه تنها درباره قربانی و کار سخت، بلکه درباره حسادت، خشم و سقوط اخلاقی است. نویسنده در این فصل به بررسی مفهوم قربانی و ارتباط آن با کار، ایمان، غرور و نفرت می‌پردازد. قابیل و هابیل پسران آدم و حوا هر دو برای خدا قربانی آوردند. هابیل چوپان از بهترین گوسفندانش قربانی کرد، در حالی که قابیل کشاورز از محصولاتش قربانی آورد. اما خدا قربانی هابیل را قبول کرد و قربانی قابیل را رد کرد. این سوال پیش می آید که چرا قربانی قابیل پذیرفته نشد؟ نویسنده توضیح می دهد که قربانی باید نشانه‌ای از تلاش و ایمان واقعی باشد. هابیل بهترین گوسفندهایش را قربانی کرد، اما قابیل بدون توجه به کیفیت یا نیت فقط چیزی از محصولاتش آورد. قربانی باید از صمیم قلب باشد و نشان دهنده احترام و ایمان به خدا. وقتی قربانی قابیل رد شد، او پر از خشم و حسادت شد. نمی توانست بپذیرد که قربانی برادرش پذیرفته شده، اما قربانی او نه. نویسنده تأکید می کند که این داستان نماد تضاد بین دو نیروی متضاد است. هابیل که نماد ایمان و کار سخت است و قابیل که نماد غرور و خودخواهی. این تضاد نشان دهنده جنگی ابدی بین خوبی و بدی است که در درون هر انسان وجود دارد. قابیل به جای اینکه اشتباه خود را بپذیرد، تصمیم گرفت برادرش را مقصر بداند. این رفتار الگویی است که نویسنده در سیاست و جامعه هم می‌بیند. به جای پذیرش مسئولیت، دیگران را مقصر می‌دانیم و علیه آنها عمل می‌کنیم. این الگو در نهایت به تخریب و نابودی منجر می‌شود. هابیل نماد فروتنی و ایمان است. او می‌دانست که بهترین راه برای ارتباط با خدا قربانی واقعی و از صمیم قلب است. در مقابل قابیل نماد غرور، خشم و سرپیچی است. این دو نیروی متضاد در درون هر یک از ما وجود دارند و انتخاب ما بین فروتنی و ایمان یا غرور و خشم می‌تواند مسیر زندگیمان را تغییر دهد. در نهایت قابیل خشم خود را به شدیدترین شکل ممکن نشان داد. او برادرش هابیل را کشت. این اولین قتل در تاریخ بشر است و نشان دهنده این است که چگونه حسادت و خشم می توانند انسان را به سمت تاریکی ببرند. پس از این قتل قابیل از حضور خدا رانده می شود و مجبور است در تنهایی و سرگردانی زندگی کند. این تبعید نمادی از پیامدهای گناه و انتخابهای نادرست است. این فصل به ما یادآوری می کند که زندگی پر از انتخاب است.
ما می توانیم مانند هابیل باشیم، با ایمان و تلاش و فروتن، یا مانند قابیل، با غرور، خشم و سرزنش دیگران. انتخاب قابیل همیشه پیامدهای سختی دارد و خشم و رنجش نه تنها روابط ما با دیگران بلکه رابطه ما با خدا را نیز تخریب می کند. این فصل به ما نشان می دهد که مسئولیت پذیری، فروتنی و قربانی واقعی راه درست برای زندگی است. از این طریق می توانیم دنیای بهتری بسازیم و از چرخه ویرانی دوری کنیم. فصل چهارم به داستان نوح و طوفان بزرگ پرداخته است. روایتی که هم از عدالت الهی و هم از ایمان، آمادگی و تلاش میگوید. این داستان نمادی از چگونگی برخورد انسان با آشوب، خطر و بازسازی زندگی است. نویسنده در این فصل به تحلیل پیام‌های عمیق داستان از نگاه اخلاقی و روانشناسی پرداخته است. داستان با اشاره به وضعیت فاسد و آشفته‌ای آغاز می شود که زمین را فرا گرفته بود. نسل انسان‌ها از مسیر اخلاقی دور شده بودند و غول‌ها یا نفیلیم در زمین زندگی می‌کردند. این غول‌ها نماد نیروهای غیرقابل کنترل و بیرحمی هستند که دنیا را به آشوب کشانده بودند. نویسنده توضیح می‌دهد که این تصویر نماد قدرت‌های بی‌مرز و غیرمسئولانه‌ای است که هیچ کنترلی بر خود ندارند و به سقوط جامعه منجر می‌شوند. خدا می‌بیند که زمین پر از گناه و خشونت شده است. انسان‌ها مسیر درست را رها کرده و به بی‌عدالتی روی آوردند. نویسنده اشاره می‌کند که این شرایط نمادی از بازگشت آشوب به جای نظم است. همان آشوبی که در آغاز خلقت وجود داشت. خدا تصمیم می‌گیرد که با طوفانی بزرگ این آشوب را پاک کند و دوباره نظمی جدید برقرار کند. این تصمیم خداوند هرچند سختگیرانه به نظر می‌آید، نمادی از عدالت الهی است که به بازگشت نظم و پاکسازی فساد اشاره دارد. در میان این آشوب نوح انتخاب می شود. مردی که در میان فساد و گناه هنوز به خدا وفادار است و درستکار باقی مانده است. خدا به نوح دستور می دهد که یک کشتی بزرگ بسازد تا از طوفان نجات یابد. نویسنده این بخش را نمادی از آمادگی، مسئولیت پذیری و اعتماد به خدا تحلیل می کند. نوح می توانست مثل دیگران بی تفاوت باشد، اما او تصمیم گرفت به ندای خدا گوش دهد و برای آینده آماده شود. ساخت کشتی کار بسیار دشواری بود و نیاز به ایمان و پشتکار زیادی داشت. نوح در برابر تمسخر دیگران ایستاد و کارش را ادامه داد. این بخش از داستان نشان می‌دهد که برای آماده شدن در برابر مشکلات باید تلاش بی‌وقفه و اراده قوی داشت. پس از پایان طوفان، وقتی نوح و خانواده‌اش نجات پیدا کردند، داستان به رفتار پسران نوح می‌پردازد. یکی از پسران او وقتی پدرش در حالت مستی برهنه می‌شود، به جای احترام او را مسخره می‌کند. این رفتار باعث می‌شود که نوح او را نفرین کرده و نسل او را به بردگی محکوم کند. نویسنده این بخش را به عنوان درسی درباره احترام، مسئولیت پذیری و عواقب رفتارهای غیرمسئولانه تحلیل می‌کند. این داستان به ما یادآوری می‌کند که حتی پس از نجات از بحران‌ها باید در مسیر اخلاقی باقی بمانیم و به اصول پایبند باشیم. داستان نوح نمادی از چرخه آشوب و نظم است. وقتی جامعه به فساد و گناه دچار می‌شود، نظم از بین می‌رود و آشوب باز می‌گردد. اما همیشه راهی برای بازسازی وجود دارد. این فصل به ما می‌گوید که برای مواجهه با بحران‌ها باید آماده باشیم. آمادگی، ایمان و تلاش مداوم می‌تواند ما را از طوفان‌های زندگی نجات دهد. اما پس از نجات، مسئولیت ما پایان نمی‌یابد و باید مسیر اخلاقی را ادامه دهیم و نسل بعد را نیز به سمت احترام و مسئولیت هدایت کنیم. داستان نوح در نهایت یک پیام امیدوار کننده دارد. حتی در تاریک‌ترین لحظات، اگر به خدا ایمان داشته باشیم و برای آینده آماده شویم، می توانیم زندگی را دوباره بسازیم و از آشوب به سمت نظم حرکت کنیم. این فصل به داستان برج بابل می‌پردازد. یکی از مهمترین و نمادین‌ترین روایت‌های کتاب مقدس که درباره غرور، استبداد و سقوط ناشی از آن است. داستان برج بابل ماجرای انسان‌هایی است که می‌خواستند برجی بسازند که سر به آسمان بزند و خودشان را همسط خدا بدانند. نویسنده این داستان را به عنوان نقدی عمیق بر غرور جمعی، استبداد و از دست دادن ارتباط انسانی تحلیل می‌کند.
ماجرا از جایی شروع می شود که مردم تصمیم می گیرند برجی بسازند که سر به آسمان بزند. هدف آنها ساختن برج به عنوان نمادی از قدرت و اتحادشان بود، اما نویسنده تاکید می کند که این تصمیم بیشتر از آن که ناشی از خرد و همکاری باشد، از غرور و استبداد سرچشمه می گیرد. نویسنده این اقدام را با داستان لوسیفر، فرشته مغرور مقایسه می کند که خواست جای خدا را بگیرد و در نهایت سقوط کرد. همانطور که غرور لوسیفر او را به نابودی کشاند، غرور انسانها در این داستان نیز باعث فروپاشیشان می شود. هدف انسانها از ساخت برج این بود که به جایگاه خدا برسند. این هدف نمادی از غرور جمعی انسان هاست. اینکه فکر می کنند می توانند قوانین خدا را نادیده بگیرند و خودشان به قدرت مطلق دست یابند. در واکنش به این اقدام خدا برج را نابود می کند و زبان انسانها را متفاوت می سازد. این تنوع زبانی باعث می شود که انسانها نتوانند یکدیگر را درک کنند و در نهایت پراکنده شوند. نویسنده این اتفاق را نمادی از فروپاشی اجتماعی و از دست دادن هماهنگی می‌داند که نتیجه مستقیم غرور و استبداد است. یکی از پیام‌های کلیدی این داستان از دست دادن توانایی ارتباط انسان هاست. زمانی که انسان‌ها زبان‌های متفاوت پیدا می‌کنند، دیگر نمی‌توانند با یکدیگر همکاری کنند یا اهداف مشترک داشته باشند. نویسنده تاکید می‌کند که این بخش از داستان درس مهمی درباره اهمیت ارتباط انسانی است. زمانی که غرور و استبداد جای همکاری و احترام را می‌گیرد، جامعه از هم می‌پاشد و انسان‌ها از یکدیگر دور می‌شوند. در نهایت نویسنده توضیح می‌دهد که این داستان به ما یادآوری می‌کند که تلاش برای جایگزین کردن خدا با قدرت انسانی همیشه به شکست منتهی می‌شود. برج بابل نمادی از این است که انسان‌ها باید به جای غرور و خودخواهی به خدا اعتماد کنند و اصول اخلاقی را رعایت نمایند. فصل پنجم داستانی درباره غرور و استبداد است. برج بابل نمادی از جامعه‌ای است که به جای همکاری و احترام بر اساس قدرت و غرور ساخته شده است. این داستان به ما یادآوری می‌کند که غرور جمعی و تلاش برای جایگزین کردن خدا با قدرت انسانی همیشه به فروپاشی و تباهی منتهی می‌شود. پیام اصلی این فصل این است که اتحاد واقعی تنها زمانی ممکن است که انسان‌ها به اصول اخلاقی پایبند باشند و به جای تلاش برای کنترل مطلق به خدا اعتماد کنند. این داستان هشداری است درباره خطرات استبداد، از دست دادن ارتباط انسانی و پیامدهای تلاش برای رسیدن به قدرت مطلق. فصل ششم به داستان ابراهیم پدر ایمان می‌پردازد. ابراهیم کسی است که دعوت خدا را می‌پذیرد تا سفری ناشناخته را آغاز کند. سفری که نه تنها سرنوشت خودش بلکه سرنوشت تمام نسل‌های آینده را تغییر می‌دهد. نویسنده در این فصل داستان ابراهیم را به عنوان نمونه‌ای از ایمان، خطرپذیری و قدرت تحول بررسی می‌کند. داستان از جایی شروع می شود که خدا به ابراهیم می گوید از سرزمین خود، از خیشان خود و از خانه پدرت بیرون بیا و به سرزمینی برو که به تو نشان خواهم داد. این دعوت خدا نمادی از فراخوان برای تغییر و آغاز یک سفر ناشناخته است. نویسنده توضیح می دهد که این دعوت به معنای ترک منطقه امن و مواجهه با ناشناخته هاست. ابراهیم باید همه چیز را که می‌شناخت پشت سر می‌گذاشت و به مقصدی می‌رفت که هنوز مشخص نبود. این تصمیم شجاعانه نیازمند ایمانی عمیق به خدا بود. در مسیر سفر ابراهیم بارها با آزمون‌های دشوار روبرو شد. یکی از این آزمون‌ها مواجهه با وسوسه‌ها و تردیدها بود. نویسنده توضیح می‌دهد که هر سفری به سوی رشد و پیشرفت با چالش‌هایی همراه است که ممکن است انسان را از مسیر منحرف کنند. ابراهیم اما تصمیم گرفت به صدای خدا اعتماد کند و از این آزمون‌ها عبور کند. این نشان می‌دهد که ایمان واقعی یعنی ایستادگی در برابر وسوسه‌ها و نگاه به سوی هدف. نویسنده به نکته مهمی اشاره می‌کند. زندگی ابراهیم نمونه‌ای از مفهوم قربانی است. او مجبور شد از سرزمین خود جدا شود، از رفاه و آسایشش چشم‌پوشی کند و حتی آماده شد پسرش را قربانی کند. این جدایی‌ها و قربانی‌ها نمادی از فرایند رشد انسان است. نویسنده توضیح می‌دهد که برای دستیابی به چیزهای بزرگتر باید از چیزهای کوچکتر گذشت. قربانی کردن بخشی از سفر هر انسان به سوی تکامل است. در بخشی از داستان، ابراهیم و همسرش سارای
با مسئله ناباروری روبرو می‌شوند. این بحران باعث شد که سارای کنیزش هاجر را به ابراهیم بدهد تا از او صاحب فرزند شود. این تصمیم پیامدهای پیچیده‌ای داشت و باعث ایجاد تنش میان سارای و هاجر شد. نویسنده این بخش را به عنوان نمادی از چالش‌های زندگی زناشویی و روابط انسانی بررسی می‌کند. گاهی اوقات راه حل‌های عجولانه می‌توانند مشکلات جدیدی ایجاد کنند. این ماجرا نشان می‌دهد که انسان‌ها باید در مواجهه با مشکلات صبر و حکمت به خرج دهند. یکی از مهمترین لحظات زندگی ابراهیم تغییر نام او بود. خدا نام او را از ابرم به ابراهیم تغییر داد که به معنای پدر امت هاست. همینطور نام همسرش از سارای به ساره تغییر یافت. نویسنده توضیح می‌دهد که این تغییر نام‌ها نمادی از تغییر هویت است. ابراهیم و ساره با پذیرش فراخوان خدا به انسان‌های جدید تبدیل شدند، افرادی که مسئولیت بزرگتری بر دوششان گذاشته شد. یکی از داستان‌های برجسته در زندگی ابراهیم مواجهه او با 3 فرشته است. این فرشته‌ها خبر از تولد اسحاق به او و ساره دادند، اما همچنین از نابودی شهرهای سدوم و اموره صحبت کردند. نویسنده این ماجرا را نمادی از تقابل میان رحمت و عدالت الهی می‌داند. ابراهیم در این بخش از داستان برای نجات مردم سدوم شفاعت می‌کند. این شفاعت نشان دهنده انسان دوستی و تمایل به رحمت است، حتی در مواجهه با بدترین گناهان. مهمترین آزمون زندگی ابراهیم زمانی بود که خدا از او خواست پسرش اسحاق را قربانی کند. این درخواست اگرچه بسیار دشوار بود، اما ابراهیم بدون تردید آن را پذیرفت. او اسحاق را به بالای کوه برد و آماده شد تا او را قربانی کند، اما در آخرین لحظه خدا مداخله کرد و قربانی دیگری فراهم کرد. نویسنده این ماجرا را اوج ایمان و اعتماد به خدا می‌داند. این آزمون نشان داد که ابراهیم آماده است هر چیزی را برای خداوند قربانی کند، اما خدا با توقف این قربانی نشان داد که هدفش آزمایش ایمان ابراهیم بود، نه گرفتن زندگی اسحاق. فصل ششم داستانی است درباره ایمان، سفر و تحول. ابراهیم نمادی است از کسی که به ندای خدا گوش می‌دهد و آماده است همه چیز را برای رسیدن به هدف الهی قربانی کند. این داستان به ما یاد می‌دهد که زندگی یک سفر است، سفری پر از آزمون‌ها، تردیدها و قربانی‌ها. پیام اصلی این فصل این است که ایمان واقعی یعنی اعتماد به خدا، حتی در دشوارترین لحظات. ابراهیم با پذیرش ندای خدا و عبور از آزمون‌ها به شخصیتی تبدیل شد که سرنوشت او و نسل‌های آینده را تغییر داد. این فصل ما را دعوت می‌کند که در مواجهه با چالش‌های زندگی به خدا اعتماد کنیم و آماده باشیم برای رسیدن به هدف‌های بزرگتر از چیزهای کوچکتر بگذریم. فصل هفتم به داستان موسی پرداخته است، پیامبری که یکی از مهمترین شخصیت‌های کتاب مقدس است و با هدایت قوم اسرائیل از بردگی به آزادی نقشی اساسی در تاریخ انسانیت ایفا می‌کند. این فصل به تلاش‌های موسی برای آزادی قوم خود و چالش‌هایی که با آن روبرو شد و همچنین درس‌هایی که از این سفر می‌توان گرفت می‌پردازد. داستان موسی از جایی شروع می شود که یهودیان به عنوان مهاجرانی در مصر به بردگی گرفته شدند. آنها در شرایط سخت و بیرحمانه زندگی می کنند و برای فرعون کار می کنند. نویسنده تاکید می کند که بردگی آنها تنها فیزیکی نیست، بلکه روحی و روانی هم هست. این بخش از داستان نمادی از وضعیتی است که انسانها در آن اسیر نیروهای استبدادی می شوند و آزادی خود را از دست می دهند. فرعون در این داستان نمادی از قدرت بیرحم و کنترلگر است که انسانها را به ابزار تبدیل می کند. موسی وقتی به کوه سینا می رود، درختی آتشین را می بیند که می سوزد، اما از بین نمی رود. از میان این درخت خدا با او صحبت می کند و مأموریت می دهد که قوم اسرائیل را از بردگی نجات دهد. نویسنده توضیح می دهد که این درخت آتشین نمادی از حضور الهی و مکاشفه است. آتش نمی سوزاند و نشان دهنده قدرت خدا و ناپایدار بودن وضعیت فعلی انسان هاست. خدا از موسی می خواهد که به تغییر و تحول اعتقاد داشته باشد و برای آزادی قومش اقدام کند.
موسی پس از این مکاشفه به مصر باز می‌گردد و با فرعون روبرو می‌شود. او از فرعون می‌خواهد که قوم اسرائیل را آزاد کند، اما فرعون مخالف است و سرسختانه قدرت خود را حفظ می‌کند. نویسنده این مواجهه را نمادی از مبارزه همیشگی بین آزادی و استبداد می‌داند. فرعون نماد قدرتی است که حاضر نیست امتیازی بدهد، حتی وقتی حقیقت در برابرش قرار می‌گیرد. موسی در مقابل نماد ایمان و اراده است که برای آزادی می‌جنگد. در جریان مبارزات موسی و قومش مشکلات و چالش‌های زیادی به وجود می‌آید. نویسنده توضیح می‌دهد که مسیر به سوی آزادی همیشه پر از سختی است. قوم اسرائیل بارها تردید می‌کنند و حتی از موسی شکایت می‌کنند. این بخش نشان می‌دهد که انسان‌ها حتی وقتی از استبداد رهایی پیدا می‌کنند، ممکن است به دلیل ترس از ناشناخته‌ها یا سختی مسیر دوباره به وضعیت قدیمی خود بازگردند. آزادی واقعی نیازمند تعهد، صبر و مقاومت است. نویسنده به لحظاتی اشاره می کند که قوم اسرائیل در بیابان سرگردان بودند. آنها با هرج و مرج و سردرگمی مواجه شدند، اما موسی همیشه به روح هدایت کننده خدا اعتماد کرد. این روح هدایت کننده نمادی از ایمان و قدرت درونی است که انسانها را در لحظات سخت راهنمایی می کند. نویسنده تاکید می کند که رهایی از استبداد تنها آغاز راه است. مسیر آزادی نیازمند هدایت، شجاعت و ایمان است. یکی از مهمترین اقدامات موسی ایجاد ساختاری جدید برای قوم اسرائیل بود. او با کمک خدا قوانینی را تدوین کرد که بر اساس عدالت و اخلاق بودند. این قوانین جایگزینی برای استبداد فرعون شدند و به مردم کمک کردند که زندگی جدیدی بر اساس اصول اخلاقی بسازند. نویسنده توضیح می‌دهد که آزادی بدون ساختار و قوانین اخلاقی به هرج و مرج تبدیل می‌شود. موسی نشان می‌دهد که برای رسیدن به آزادی پایدار باید ساختاری جدید ایجاد کرد که بر اساس احترام و عدالت باشد. نقطه اوج داستان موسی زمانی است که او 10 فرمان را از خداوند دریافت می‌کند. این قوانین پایه‌ای برای زندگی قوم اسرائیل شدند و به آنها نشان دادند که چگونه باید در آزادی زندگی کنند. نویسنده 10 فرمان را نمادی از اصول اخلاقی و معنوی می‌داند که برای همه انسان‌ها ضروری است. این قوانین نشان می‌دهند که آزادی واقعی تنها زمانی ممکن است که بر پایه اصول اخلاقی و احترام به دیگران باشد. فصل هفتم داستانی است درباره مبارزه برای آزادی. موسی نمادی از رهبری است که برای رهایی قومش از استبداد و بردگی تلاش می‌کند. اما این آزادی تنها آغاز راه است. مسیر آزادی پر از چالش و هرج و مرج است و نیازمند ایمان، شجاعت و ایجاد ساختاری جدید است. پیام اصلی این فصل این است که آزادی بدون مسئولیت و اصول اخلاقی ممکن نیست. موسی با ایمان به خدا و تلاش برای ایجاد نظم و عدالت به ما نشان می‌دهد که چگونه می‌توان از بردگی به آزادی رسید و در مسیر آزادی پایدار باقی ماند. این فصل به یکی از چالش‌های اساسی قوم اسرائیل در مسیر آزادی می‌پردازد. لحظاتی که آنها نتوانستند بر وسوسه‌ها و لذت طلبی‌های زودگذر غلبه کنند. نویسنده این فصل را بررسی عمیق چگونگی شکست انسان‌ها در برابر خواسته‌های آنی و اهمیت رشد و بلوغ برای آزادی واقعی می‌داند. پس از خروج از مصر و عبور از دریای سرخ، قوم اسرائیل وارد بیابان شدند. اما مدتی بعد وقتی موسی برای دریافت 10 فرمان به کوه سینا رفت، مردم بیتاب شدند و به جای صبر به دنبال لذت‌های زودگذر رفتند. آنها گوساله‌ای طلایی ساختند و شروع به پرستش آن کردند. این رفتار نشان دهنده تمایل انسان‌ها به بازگشت به گذشته یا یافتن امنیت در چیزهای مادی است. نویسنده توضیح می‌دهد که گوساله طلایی نمادی از مادی‌گرایی و تلاش برای یافتن آسودگی در چیزهایی است که به راحتی در دسترسند. قوم اسرائیل به جای ایمان به خدا و انتظار برای آینده‌ای بهتر به سراغ جشن‌های افراطی و لذت‌های آنی رفتند. وقتی موسی از کوه پایین آمد و دید که مردم گوساله طلایی را می‌پرستند، خشمگین شد. او لوح‌های 10 فرمان را شکست و مردم را به شدت سرزنش کرد. موسی با این کار نشان داد که چنین رفتاری غیر قابل پذیرش است و نمی‌توان با چنین رویکردی به سوی آزادی حرکت کرد. نویسنده توضیح می‌دهد که این لحظه نمادی از شکست انسان‌ها در حفظ عهد و مسئولیتشان است.
موسی مجبور شد دوباره به کوه برود و عهد جدیدی با خدا برقرار کند. این بازسازی عهد نشان می‌دهد که حتی پس از شکست، انسان‌ها می‌توانند دوباره برخیزند و مسیر درست را پیدا کنند. نویسنده به نکته‌ای روانشناسانه اشاره می‌کند. رفتار قوم اسرائیل در پرستش گوساله طلایی شبیه رفتار کودکان است. آنها نمی‌توانستند سختی‌ها و انتظار طولانی را تحمل کنند و به سوی لذت‌های آنی کشیده شدند. این تمایل نمادی از وسوسه‌های روحی روانی کودکی است که مانع از رشد و بلوغ انسان می‌شود. برای رسیدن به آزادی واقعی، انسان‌ها باید از این مرحله عبور کنند و یاد بگیرند که خواسته‌های آنی را قربانی اهداف بلند مدت کنند. این فرایند نیازمند صبر، ایمان و پذیرش مسئولیت است. پس از این بحران، موسی تلاش کرد تا نظم و ساختار را به قوم اسرائیل بازگرداند. او با دریافت دوباره 10 فرمان، قوانینی را تدوین کرد که مردم را به سوی مسئولیت پذیری و زندگی اخلاقی هدایت کند. نویسنده توضیح می‌دهد که آزادی بدون نظم و قانون به هرج و مرج تبدیل می‌شود. قوانین الهی نه تنها مردم را از وسوسه‌های آنی دور می‌کنند، بلکه به آنها می‌آموزند که چگونه در کنار یکدیگر زندگی کنند و جامعه‌ای پایدار بسازند. یکی از پیام‌های مهم این داستان این است که رشد و بلوغ فرایندی تدریجی است که با شکست‌های مکرر همراه است. قوم اسرائیل بارها شکست خوردند، اما هر بار دوباره برخاستند و به مسیر درست بازگشتند. نویسنده تاکید می‌کند که انسان‌ها باید این شکست‌ها را بپذیرند و از آنها درس بگیرند. تنها از این طریق می‌توان به بلوغ و آزادی واقعی دست یافت. فصل هشتم داستانی درباره وسوسه‌های آنی و نیاز به رشد و بلوغ است. قوم اسرائیل با پرستش گوساله طلایی نشان دادند که هنوز درک درستی از آزادی و مسئولیت نداشتند. این رفتار آنها نمادی از دوران کودکی است که باید از آن عبور کرد. پیام اصلی این فصل این است که آزادی واقعی تنها زمانی ممکن است که انسان‌ها بر وسوسه‌های آنی غلبه کنند و به اهداف بلند مدت خود متعهد بمانند. شکست‌ها و اشتباهات بخشی از این مسیر هستند، اما مهم این است که از آنها درس بگیریم و دوباره برخیزیم. موسی با هدایت قومش و بازسازی نظم و عهد نشان می‌دهد که چگونه می‌توان از این وسوسه‌ها عبور کرد و به سوی آزادی واقعی حرکت کرد. فصل نهم به داستان یونس، پیامبری که از ندای خداوند فرار کرد اختصاص دارد. این روایت یکی از تاثیرگذارترین داستان‌ها درباره مسئولیت، ترس، شکست و بازگشت است. یونس نماد انسانی است که در برابر وظایف دشوار مقاومت می‌کند، اما در نهایت یاد می‌گیرد که هیچ گریزی از مسئولیت اخلاقی و اراده الهی وجود ندارد. داستان از آنجایی شروع می شود که خداوند به یونس دستور می دهد به شهر نینوا برود و مردم آنجا را از گناهانشان آگاه کند. اما یونس که از این وظیفه سنگین می ترسد، به جای اطاعت سوار کشتی می شود تا فرار کند. فرار یونس نمادی از مقاومت انسان در برابر مسئولیت‌های دشوار است. او نمی‌خواست با ترس‌ها و چالش‌های پیش رو مواجه شود، درست مانند بسیاری از ما که در مواجهه با وظایف سخت به دنبال راه فرار می‌گردیم. این بخش از داستان نشان می‌دهد که گاهی ما برای اجتناب از سختی مسیر اشتباهی را انتخاب می‌کنیم. وقتی یونس در کشتی بود، طوفانی سهمگین دریا را متلاطم کرد و جان همه سرنشینان کشتی را به خطر انداخت. ملوانان که به دنبال دلیل این بلا بودند، متوجه شدند که این طوفان نتیجه فرار یونس از مسئولیت الهیش است. یونس اعتراف کرد و از آنها خواست که او را به دریا بیندازند تا طوفان آرام شود. نویسنده این بخش را نمادی از طوفان‌های درونی و بیرونی می‌داند که در زندگی انسان رخ می‌دهند. وقتی از مسئولیت‌های خود فرار می‌کنیم، نه تنها زندگی خودمان بلکه زندگی دیگران را نیز تحت تأثیر قرار می‌دهیم. این طوفان نمادی از ناآرامی درونی ناشی از گریز از وظایف است که تا زمانی که حقیقت را نپذیریم آرام نخواهد شد. پس از آنکه یونس به دریا انداخته شد، توسط یک ماهی بزرگ بلعیده شد و 3 روز و 3 شب در شکم ماهی ماند. این لحظه یکی از نمادین در این بخش‌های داستان است. نویسنده توضیح می‌دهد که شکم ماهی نمادی از پرتگاه ابدی و مکانی برای تأمل، تطهیر و تغییر است.
در این وضعیت تاریک و ناامید کننده یونس تنها با خودش و خدا روبرو شد. او درک کرد که هیچ راه گریزی از اراده الهی وجود ندارد و مسئولیتش را پذیرفت. این بخش از داستان بازتاب لحظاتی است که انسان‌ها در عمیق‌ترین ناامیدی‌ها قرار می‌گیرند، اما همین لحظات می‌توانند فرصتی برای تغییر و بازگشت باشند. پس از 3 روز ماهی یونس را به خشکی انداخت. این بار او بدون تردید راهی نینوا شد و پیام خدا را به مردم رساند. برخلاف انتظارش، مردم نینوا به سخنان او گوش دادند، از گناهانشان توبه کردند و خداوند آنها را بخشید. این بخش از داستان نمادی از بازگشت به مسیر درست پس از شکست است. حتی پس از بزرگترین اشتباهات، همیشه فرصتی برای جبران وجود دارد. یونس با پذیرش مسئولیت خود نه تنها نجات یافت، بلکه نینوا را نیز از نابودی رهایی بخشید. با وجود موفقیت مأموریتش، یونس از اینکه خداوند مردم نینوا را بخشید، ناامید و خشمگین شد. او انتظار داشت که خداوند آنها را مجازات کند. در این لحظه، خداوند با نشان دادن رشد یک درخت کوچک و سپس خشک شدن ناگهانی آن، به یونس یاد داد که همان گونه که او برای از دست دادن یک درخت بی‌ارزش اندوهگین شد، خداوند نیز برای نجات مردم نینوا و فرصت دوباره به آنها اندوهگین بود. این بخش از داستان درسی مهم درباره رحمت و عدالت الهی دارد. خداوند نه تنها عادل بلکه رحیم است و همیشه فرصت بازگشت را به انسانها می دهد. یونس یاد می گیرد که نباید توقع داشته باشد که خدا مانند او فکر کند. فصل 9 داستانی درباره فرار از مسئولیت‌ها، مواجهه با پیامدها و بازگشت به مسیر درست است. یونس نمادی از انسانی است که در برابر وظایف دشوار مقاومت می‌کند، اما در نهایت در می‌یابد که هیچ گریزی از مسئولیت اخلاقی وجود ندارد. پیام اصلی این فصل این است که حتی در تاریک‌ترین لحظات زندگی فرصتی برای تغییر و بازگشت وجود دارد. خداوند همیشه به ما شانس دوباره می‌دهد، به شرط آنکه وظایف خود را بپذیریم و مسیر درست را انتخاب کنیم. داستان یونس یادآور این حقیقت است که حتی در پرتگاه‌های زندگی می توانیم به نور هدایت برسیم و زندگی خود و دیگران را تغییر دهیم. کتاب با نتیجه گیری قدرتمندی پایان می‌یابد و ما را به تفکر درباره نقش خدا، مسئولیت انسانی و معنای زندگی دعوت می‌کند. نویسنده از تمام داستان‌های پیشین، از خلقت تا یونس، برای بیان این پیام استفاده می‌کند که زندگی انسان سفری پیچیده میان آشوب و نظم، گناه و بخشش و شکست و بازسازی است. در تمام این داستان‌ها خدا به عنوان نیروی خلاق و راهنما ظاهر می‌شود که انسان‌ها را از آشوب به سوی نظم هدایت می‌کند. از خلقت جهان تا هدایت موسی و ابراهیم، خدا همیشه در تلاش است که انسان‌ها را به سمت رشد و تعالی سوق دهد. اما این رشد نیازمند پذیرش مسئولیت و ایمان است. نویسنده تاکید می‌کند که خدا تنها در آرامش و وجدان انسان‌ها حضور دارد، همان صدای آرام و ملایم که ما را به کار درست دعوت می‌کند. شنیدن این صدا و پیروی از آن همان چیزی است که به زندگی ما معنا می‌دهد. یکی از پیام‌های اصلی این کتاب این است که آزادی بدون مسئولیت ممکن نیست. از داستان آدم و حوا گرفته تا موسی و قوم اسرائیل، هر بار که انسان‌ها از آزادی سوء استفاده می‌کنند یا از مسئولیت‌هایشان فرار می‌کنند، آشوب به زندگیشان باز می‌گردد. نویسنده تاکید می‌کند که آزادی واقعی نیازمند نظم، قوانین اخلاقی و پذیرش وظایف دشوار است. انسان‌ها باید یاد بگیرند که لذت‌های آنی و وسوسه‌های کوتاه مدت را قربانی اهداف بلند مدت کنند. تمام این داستان‌ها نماد سفری هستند که هر انسان در زندگیش طی می‌کند. از کودکی و غرور اولیه آدم و حوا تا بلوغ و ایمان عمیق ابراهیم و موسی، این داستان‌ها نشان می‌دهند که زندگی فرایندی از یادگیری و رشد است. شکست و اشتباهات بخشی از این مسیر هستند، اما آنچه مهم است توانایی انسان برای برخاستن و ادامه دادن است. کتاب این نتیجه را می‌رساند که هیچ انسانی فراتر از بخشش نیست. داستان یونس، قابیل و حتی آدم و حوا نشان می‌دهد که خداوند همیشه به انسان‌ها فرصت بازگشت می‌دهد. حتی در تاریک‌ترین لحظات امکان جبران و آغاز دوباره وجود دارد. این امید و رحمت الهی بزرگترین هدیه‌ای است که به انسان‌ها داده شده است.
در آخر کتاب تاکید می کند که انسان‌ها نه تنها برای زندگی فردی خود بلکه برای جامعه و جهان اطرافشان مسئول هستند. از داستان نوح و موسی گرفته تا برج بابل این پیام وجود دارد که تصمیمات ما تأثیری مستقیم بر دیگران دارد. مسئولیت پذیری فردی پایه‌ای برای ساختن جوامعی عادلانه و پایدار است. زندگی انسان سفری است میان آشوب و نظم و این ما هستیم که باید با انتخاب‌های درست این آشوب را به نظم تبدیل کنیم. خداوند به عنوان نیروی خلاق و راهنما همیشه در کنار ماست، اما ما باید مسئولیت پذیر باشیم، از وسوسه ها عبور کنیم و مسیر رشد را ادامه دهیم. زندگی با تمام سختی ها، شکست ها و چالش هایش فرصتی بی‌نظیر برای خلق معنا و تغییر جهان است. ما به عنوان تصویر خدا قدرت تغییر و بهبود داریم اگر به صدای آرام وجدانمان گوش کنیم و شجاعانه وظایفمان را بپذیریم. زندگی سفری است که در آن باید به ندای خدا گوش کنیم، از تاریکی عبور کنیم و جهانی بهتر بسازیم.